علت یخبندانها. اما اینکه علت این یخبندانها که طبیعتاً بخش‌های وسیعی از زندگی جانوری و انسانی را تحت تاثیر قرار داده است به چه علت در زمین به وقوع پیوسته، مبحث پژوهشی تیلاک در این گفتار کتاب است. تاکنون اثبات شده که دو دوره یخبندان و یک دوره میان یخبندانی در کره زمین اتفاق افتاده است که میلیون ها کیلومتر مربع از شمال اروپا تا مسکو تا بالاتر و شمال آمریکا یا همان کانادا را در بر گرفته بوده است. ارتفاع این یخچال‌ها تا چند کیلومتر تخمین زده شده است، اما همانطور که پیشتر گفتیم به نظر پروفسور گیکی حتی زمانی که یخبندان‌ها شمال اروپا و آمریکا را فرا گرفته بوده است، قسمت‌هایی از شمال غربی اروپا و آلاسکا هوای گرمتری داشته‌اند و از این رو نمی‌توان یخبندان را در همه جای زمین فراگیر دانست. البته از لحاظ علمی نیز اینکه همه جای زمین یخبندان بوده باشد منطقی نیست، چرا که باید نقطه‌ای از زمین گرم بوده باشد تا بخارات در جو بتواند در مناطق سرد به صورت برف بارش نموده باشد. در اینجا تیلاک نظرات مختلفی را در بروز یخبندان مورد بررسی قرار می دهد و برخی را هم رد می کند که در زیر به آن اشاره کوتاه می کنیم. 1. برخی معتقدند که در آن روزگاران منطقه کانال پاناما در آمریکا در اقیانوس غرق شده و جریانات گرم گلف استریم هم تغییر مسیر داده بوده است و از همینجا مدارات شمالی اروپا که امروزه گرمتر از کانادا هستند در آن روزگاران دچار یخبندان شده بودند. تیلاکی نظریه را رد کرده و دلیل زمین شناسی برای آن نیافته است. برخی معتقدند که در فضا نقاط گرم و سرد وجود دارد و زمین در فضا از مناطق سرد و گرم عبور می کند و همین باعث دوره‌های یخبندان و گرما می شود. 3. تغییرات تابش مقدار گرمایی خورشید، یعنی گرمای خورشید کم و زیاد می شود. نظریه دیگری است که از نظر تیلاک هنوز اثبات نشده است. البته ما باید بدانیم که دمای خورشید با چرخه‌های مغناطیسی آن متفاوت است. 4. تغییر محوری زمین که در آن روزگاران عنوان شده بود میتوانست طرفدارانی داشته باشد، اما از نظر تیلاک این تئوری محکمی نیست، چرا که در این صورت باید یک کمربند استوایی دیگر در زمین به وجود می آمد که هنوز اثری از این کمربند احتمالی دوم در زمین دیده نشده است. اگر طبق گزارش‌های محققین قطب شمال در آن روزگاران هوای مطلوبی داشته و در دوره میان یخبندانی بوده است، باید بپذیریم در عصر یخبندان سطح آب‌های اقیانوسی بسیار پایین‌تر از امروز بوده است. پس به احتمال فراوان قاره کهن در آن روزگاران پدیدار بوده و به تدریج و با گرم شدن آب و هوای زمین و آب شدن یخ‌ها و بالا رفتن سطح آب‌های اقیانوسی دوباره این قاره به زیر آب فرو رفته است. بنابر گفته‌های مردمان باستان ساکن در نواحی دجله و فرات از اکدیان گرفته تا آشوریان و همچنین ملت‌های دیگر نظیر ایرانیان، مصریان و هندیان باورهایی شبیه به یکدیگر دارند. آنان به کوه میانی جهان واقع در میانه زمین عقیده دارند، کوهی که خورشید و ماه و ستارگان گرداگرد آن می‌گردند و در اوج جهان قرار دارد و اطراف آن کوه را سرزمین کهنی فرا گرفته است. اکدی‌ها قدیمی ترین ساکنین دجله و فرات هستند. در اساطیر آنان خارسک کورا کوهی است که بزرگترین کوه جهان بوده است و بهشت را در خود جای داده است.
به دور این کوه ستارگان در گردشند. این کوه پر از طلا و نقره و سنگ‌های قیمتی است. در چین باستان در اساطیر چین باستان کوهی به نام کنلون به چشم می‌خورد که آن را کوه مروارید می‌گویند. در قله این کوه بهشت جای دارد و چشمه آب حیات در جهات مختلف و به 4 سو جریان دارد. آنان مکان این کوه را در شمال می‌دانند، کوهی که آنقدر بلند است که به ستاره ها نزدیک شده است. در هند موازی با عقیده اکدی ها و مصری ها در وجود دو کوه بلند در قطب شمال و جنوب زمین که یکی جایگاه بهشت و دیگری جایگاه دوزخ است، در اساطیر هندی کوهی وجود دارد که آن را کوه مرو یا سومرو یا دروازه بهشت می نامند و کوه دیگری را در مقابل آن در قطب جنوب به نام کومورو می نامند که آن را دروازه دوزخ نامیده‌اند. در ایران کهن نیز عقیده به کوه میانی وجود دارد. این کوه رابر زیتی نام دارد و آن جایی است که خورشید و ماه و ستارگان به گرد آن میچرخند. بر بالای این کوه راهی به سوی بهشت می رود. از نظر واهن کوه رابر زیتی البرز در رشن یشت یادآور کوه اولیمپوس در اودیسه است. در رشن یشت آمده است: ابرها هرگز به قله هرابرزیتی نمی رسند. لنورماند در کتاب آرارات و بهشت معتقد است که کوه مرو در هندوستان شبیه به هرابرزیتی یا البرز ایرانیان است، کوهی که چون یک برج بلند در میان جهان افراشته شده و پیرامون آن خورشید و ماه و ستارگان در چرخشند. لنورماند همچنین عقیده دارد رود گنگ در مذهب براهماییان همان نماد چشمه مقدس اردویسورا در فرهنگ ایرانیان است که منشأ همه آبهای گیتی است. هم در فرهنگ براهما و هم در متون کهن ایرانی از چشمه آب مقدس سخن رفته است. از میان این چشمه مقدس درختی بزرگ رویده است که هندوها آن را جامبو گویند و در ایران باستان این درخت به نام ویسپوبیش نامیده می شود. در یونان باستان در اساطیر و افسانه های یونان و روم نیز راجع به کوه جهان مطالب زیادی به چشم می خورد. از میان گفتار ارسطو از کوهی به نام قفقاز او میگوید این کوه آنقدر بلند است که هرگاه خورشید غروب می کرده است تا ثلثی از شب همچنان روشنی خورشید از فراز کوه پدیدار بوده است و نیز تا ثلثی به طلوع مانده باز روشنی خورشید در بلندای کوه آشکار بوده است. در کتاب قانون مانو که یکی از کتب قدیمی هندوها است، 4 یوگا یا دوره در جهان رقم خورده است که بر مبنای آن بشر امروز در بدترین و آخرین دوره زندگی می کند. اما دوره نخست پاکترین و مقدسترین دوره ها بوده است. در آن زمان آدمی قدی بلندتر و دارای طول عمری طولانی بوده است و خوشبخت‌تر زندگی می کرده است، به گونه‌ای که سرشت انسان‌ها خدایی و آنان فرشته خوب بودند، اما به تدریج در هر دوره بشر ضعیفتر شده است و به بیماری‌ها و بلاهای طبیعی مبتلا شده و عمر بلند آنان نیز کوتاه‌تر شده و خوشبختی‌های آنان نیز به بدبختی گراییده است. این 4 دوره که در متون هندی به دوره‌های طلا، نقره، مس و آهن نامگذاری شده، به ترتیب نشانگر دوره‌های خوب تا دوره‌های بد هستند. دوره‌های 432,000 ساله نشان از کهن بودن تاریخ بشر و هزاره‌های ناشناخته دارد که در متون هندی به آن اشاره رفته است، اما امروز شاید تنها سرنخ ورود به این اسرار شگفت تاریخ و یافتن دوباره هزاره‌های گم شده همانا پیدایی دوباره تاریخ سرزمین کهن در قطب باشد.
کلدانیان همچنین معتقدند که بشر در آغاز بسیار قوی بوده است، اما به تدریج ضعیفتر شده اند و تا نسل‌های بعد از طوفان این ضعف و سستی ادامه داشته است. در اینجا ما سعی کردیم بخش اندکی از کتاب کشور هفتم، قاره گم شده در قطب شمال را به طور خلاصه در اختیار افراد علاقه‌مند به جغرافیای باستان و اسرار تمدن‌های گم شده قرار دهیم. امیدواریم که مورد توجه شما قرار گرفته باشد.